سلام بچه‌ها، من مازیارم، اینجا کانال ماستریم. امروز دوباره اومدیم یه آنباکس خفن دیگه با هم داشته باشیم. یه اسپیکر خیلی باحال JBL پارتی باکس 100. البته سایزش خیلی بزرگه، مجبور شدیم بذاریم رو میز، کادرمون شاید یه ذره به هم بریزه. می‌خوایم بریم آنباکسش کنیم ببینیم توش چه خبره، چه لوازمی داره و اینکه یه تست صدای خوب بگیریم. با چند تا اسپیکر دیگه هم می‌خوام واسهتون مقایسهش کنم. امیدوارم بتونم یه راهنمایی خوب واسهتون بکنم تو خرید اسپیکر. اگه دوست دارید این اسپیکر رو بخرید و بدونید چه امکاناتی داره، پس با من همراه باشید. بریم داشته باشیم. خب بچه‌ها، بیاین با هم آنباکسش کنیم ببینیم توش چه خبره. یه ذره شاید در آوردن این سخت باشه، سنگین باشه. حالا بازش کنیم ببینیم کجا باید بذاریمش. با من همراه باشین. خب خیلی سخت بود بچه‌ها. نفس انداخت دوباره منو. یه دونه همین اولش که باز میکنیم یه جعبه داخلش هست که بیایم بازش کنیم ببینیم محتویاتش چیه. خب یه دونه کابل برق داره و یه دونه دفترچه راهنما، چیز خاص دیگه ای نداره. بیاید با هم خود اسپیکر رو باز کنیم ببینیم چه شکلیه، ظاهرش چه جوریه و یه تست صدا ازش بگیریم. خب بچه‌ها معرفی میکنم، JBL پارتی باکس 100. با من همراه باشین، میخوام یه سری اطلاعات خیلی خفن بهتون بدم. خب بچه‌ها میخوام روشنش کنم چون دوتا لایت RGB داره توش. میخواستم اولش ببینید چه جوری بالا میاد و این کیفیت رنگ RGB هاش یا اون رقص نوراش خیلی جالبه. چند تا حالت مختلف داره، هم میتونید بذارید با موزیک پلی کنه، هم میتونید رنگش رو خودتون انتخاب کنید. روشنش کنیم ببینیم چه شکلیه. خیلی بچه‌ها خوشگله، این رنگ بندیش خیلی جالبه، این RGB خیلی قشنگی داره. همونطور که میدونیم، شاید نمیدونید، من بهتون بگم در جریان باشید، 3 تا روش اتصال هست. اولا که با AUX میتونید وصلش بکنید به گوشیتون و موزیک پلی کنید، با بلوتوث میتونید این کار بکنید و روی اسپیکر اگه اشتباه نکنم، بله، پشت اسپیکر هم یه جایی داره برای وصل کردن فلش و میتونید حالا اون تو موزیکاتون رو بذارید به ترتیب حالا موزیکاتون پلی بکنید و با قابلیتی که اسپیکرهای JBL داره بتونید 2 تا اسپیکر پارتی باکس رو به هم وصل بکنید و یه صدای استریوی خیلی خوب دریافت کنید. این اسپیکر 160 وات توان خروجی داره بچه‌ها، ولی در حالتی که به برق وصله. وقتی به برق وصل نیست میخواید از باتریش استفاده کنین که باتریش 2500 میلی آمپره. اگه بخواید از باتریش استفاده بکنین، توان خروجیش 100 واته که البته باز هم توان کمی نیست. یعنی ما الان تو اسپیکرهای رده بالای JBL بوم باکس رو داریم که توان خروجیش 80 واته اگه اشتباه نکنم، تو حالت برق تازه، تو حالت باتری 60 واته. هارمن کاردون رو داریم، هارمن کاردون آورای 3 اگه اشتباه نکنم، که فقط با برق وصل میشه و 130 وات فقط خروجی بهتون میده. خیلی اسپیکر قدرتمندیه. الان یه تست صدا
ازش میگیریم حتما. و اینو جالب بدونید که با یه باتری 2500 میلی آمپری میتونه 12 ساعت پلی تایم بهتون بده و نان استاپ 12 ساعت براتون موزیک پخش بکنه. خیلی مهمه هم برای مهمونی‌ها هم برای دوره همیان که هی فکرتون مشغول نباشه، هی بخواید برین شارژش بکنین. بیاین یه تست صدا باهاش بگیریم. یه سری توضیحات بیشتر دارم بعداً بهتون میگم، با من همراه باشین. خب بچه‌ها، همونطور که بهتون گفتم این یه اسپیکر تقریبا به جثه‌اش وقتی نگاه میکنید بهش نمیخوره انقدر قدرت داشته باشه. خب 2 تا ووفر خیلی بزرگ داره و 2 تا توییتر خیلی تقریبا بزرگم بالاش داره و فقط هم وزنش 9.5 کیلوگرم. واسه همین باعث میشه هم صدای مید و هم صدای هایو خیلی خوب پخش بکنه. بیس خیلی قوی داره. الان حالا ما یه تستی میخوایم واسهتون بگیریم و اینو بدونید که اگه دنبال یه اسپیکر جمع و جور واسه مسافرت واسه مهمونی ها هستین، حتما این اسپیکر رو بهتون پیشنهاد میکنم. بیاین یه تست صدا باش بگیریم ببینیم چطوره. با من همراه باشین. صدای ریز خیلی با کیفیته بچه‌ها، خیلی. خیلی صدای جالبی داره. من واقعا صداشو خیلی دوست دارم. شما باید حتما تو محیط قرار بگیرید صداشو بشنوید. شاید الان کیفیت صدای خوبی توی ویدیوی من به گوشتون نرسه، ولی واقعا یه بیس خیلی خوب داره. به نسبت باتری که داره، به نسبت جثه‌ای که داره، خب توقع این صدا ازش نمیره، ولی خب واقعا یه صدای خیلی عالی داره. یه قابلیت جالبی که داره اینه که این اسپیکر بچه‌ها فست چارج پشتیبانی میکنه. تو حالت عادی اگه بخواید فول شارژ بشه تقریبا 6 ساعت و نیم باید بذارید تا شارژ بشه، ولی اگه فست شارژ بهش وصل بشه توی 3 ساعت و نیم فول شارژ میشه و خیلی خوبه. خب خیلی جالبه، شما 3 ساعت و نیم شارژش میکنید، 12 ساعت نان استاپ با این کیفیت با این بیس میتونید موزیک گوش بدید. البته الان این موزیکی که پخش شد، حالا این کیفیتی که پخش شد رو من الان یک بار دیگه با حالا میخوام مستقیم وصلش کنم به برق که ببینم حالا فرق 100 وات با 160 وات چیه. با من همراه باشیم ببینیم چجوریه. بریم که داشته باشیم. خب بچه من اینو بالاخره به برق وصلش کردم. یه نکته خیلی جالبی که داره، شما حالت برقش رو از با دکمه پاورش انتخاب میکنید. یه بار رو دکمه پاور که میزنید این رنگ دکمه پاورش سفید میشه که یعنی داره از باتریش استفاده میکنه. یه بار دیگه ای که میزنید یه صدای بیس خیلی بیشتر داره میده وقتی میره رو حالت برق. الان میخوام رو حالت برقم یه بار موزیک تست کنیم ببینیم چجوریه. با من همراه باشین. خب بچه بیاین یه بار تستش کنیم ببینیم تو حالت برق چجوریه، کیفیت صداش فرق میکنه یا نه. خیلی فرق میکنه، خیلی فرق میکنه.
منتظر بیسشم، میخوام ببینم بیسش فرق داره یا نه. بچه خیلی جالب بود، کیفیتش واقعا انگار 100 برابر میشه. ولی بذارید یه موزیک دیگه هم پلی کنیم. خیلی کیفیتش خوبه. یه امشب شب عشقی همین امشب داریم چرا قصه گردو واسه فرق نداریم یه امشب شب عشقی همین امشب داریم چرا قصه گردو واسه فرق نداریم عزیزانم بگویم بچه شنیدیم صداشو، چه صدای بیس فوق‌العاده‌ای داره وقتی به برق وصلش میکنین. واقعا توان خروجیش میشه 160 وات. کامل متوجه میشین. یعنی من این کاغذ رو که نگه داشتم فقط میخواستم شما متوجه بشین. قشنگ یه بیس خیلی قوی میزنه و این کاغذ رو تکون میده. پشتش هم یه دریچه، اگه نگاه کنید خروج همون بیسشه دیگه، در از هم خروج بیس و خروج هواشه پشتش. و اینکه خب میبینید هم یه اینپوت واسه میکروفون داره، هم یه اینپوت واسه گیتار داره. یعنی کسایی که گیتار الکتریک یا گیتارهایی که اوتپوت میشن به یه باند رو کامل ساپورت میکنه. پورت AUX این و آتش هم پشتش هست و این درگاه USB که بهتون میگفتم. و یه جالبی که داره، شما اینو هم میتونید همونطور که بهتون نشوندم افقی بذارید، هم الان که دفعه دوم واسهتون گذاشتم دیدید این حالت عمودیشه، حالت افقی هم میتونید بذارید. رنگاش هم خیلی راحت یه دکمه داره اینجا که میتونید حالا این RGB رو خاموش روشن کنید یا بذارید با موزیک بزنه یا حالا حالت رنگش رو انتخاب بکنید. 5 تا LED خیلی ریز هم این بالا داره برای اینکه شما بتونید ببینید چقدر از شارژش مونده. و 2 تا حالت داره بچه، حالت بیس بوست بهش میگن. شما میتونید روی مود 1 یا 2 قرار بدید که بیس رو باز قوی تر میکنه. الان این حالتی که توی برق بود، من داشتم موزیک براتون پلی میکردم، روی بیس بوست شماره 1ش بود. اگه 2 بذارید بیس خیلی قوی تری به شما میده. در کل اگه بخوام بگم بچه، ظاهرش خیلی شکیله. ظاهرش واقعا چیزیه که من خوشم میاد. حالا هم پلاستیکه، هم جلوی درایوراش یه حالت توری فلزی هست. جانبش هم که اگه ببینید 2 طرف جانبش یه حالا JBL هک شده و چند تا حالت پلاستیک هست که روی زمین قرار میگیره تکون نخوره. البته که این مدل پارتی باکس 100 هست. یه مدل داریم پارتی باکس 110. فرقش با این توی گواهی IPX8 هست، حالا یا همون ضد آب و ضد گرد و غبار هست که حالا اومدن روی در پوشاش رو بستن که ضد آب باشه. به نظر من بچه‌ها توی پایه الان امروز که حالا این اسپیکر رو من نمیدونم اینجا ایران هر روز قیمتش شاید بالا پایین بشه، ولی هولوش 9.5-10 هست. من همین حدود قیمت این رو گرفتم. خیلی به نسبت بقیه اسپیکر به نظرم هم قیمتی خیلی مقروم صرف است و هم کیفیتش خیلی عالیه. بهتون پیشنهاد میکنم خریدنشو. و اینکه این مدت زمان پلی تایمش و باتری که 12 ساعت بهتون شارژ میده خیلی بچه‌ها بهتون کمک میکنه. امیدوارم که خیلی زود اگه دوست داشتین اسپیکر رو بتونید بخرید. اگه از ویدیوی من خوشتون اومد لایک کنید، سابسکرایب کنید کانال منو، به دوستاتون معرفی کنید
اگه سوالی راجبش دارید تو کامنت ها از من بپرسید و مثل همیشه خیلی دوستتون دارم. امیدوارم از این ویدیو هم خوشتون اومده باشه. دوستتون دارم. خداحافظ.